باشد. چه خبر عمار؟ درخشانم مالک، درخشانم. صحرایی را نور میدم. خواب دیدم که به دیدار پیامبر رفتم. محمد بود با همان صورت و دستار. آیه‌ای خواند که یادم نیست. از قومی میگفت که آن هم یادم نیست، اما مرا به اسم صدا کرد. رسول خدا مرا به اسم صدا کرد. رازی را برایم گفت که تا انجام برملا نخواهم کرد. باور میکنی مالک؟ چرا باور نکنم؟ تو قلبی همچون آینه داری. سپاه هم پاره می شود. عمار کجاست؟ خودم دیدم آنجاست. کاش دیده بودی در چه حالی بود. باکش رو خودم دیدم. کی هستی مسلمان؟ جندب. کدام جندب؟ جندب هستی. سلمکم الله جندب. چرا دست از پیکار کشیدی؟ این قوم شقی ترین قومند. از رسول خدا شنیدم که فرمود عمار به دست شقی ترین قوم کشته می شود. تار و مار شدن عمار. فاتح صفین لشکر خداست. با علی باشی چه ببری چه ببازی فاتحی. تو زنده میمانی عمار. مردن برای عمار تلخ و شیرین است. چون خدا خیرت بدهد نومه. تلخ و شیرین با هم جور نمی آید. جمع زده چطور ممکن است؟ تلخ است چون از علی جدا می شود. شیرین است چون به دیدار محمد می رود. اما